tamam. دست کباب رو بالا بالا اول شد ساعتی بالا داخلی ترمیم بدنی شما می‌بینید Bellissimo, coso il Comeromo. Dassi, oh, حواسم نبود آخه دیروز خودت رفت عجبه بگه آقای زنگی Acho que não.
تو. ولی یه حلی تو من آتیش اگه چوب تمیز اوزا آتیش من یه چوب تمیز هم دوره میخوام صحبت بکنم بعد
مشکلی برای شما Sen bunu